بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحیم. الله سبحانه و تعالی در این آیه شکایت حضرت رسول صلی الله علیه وسلم را مطرح فرموده است. شکایتی که روز قیامت آن حضرت صلی الله علیه وسلم به بارگاه الله تعالی میکنند، همانطور که آن حضرت صلی الله علیه وسلم شفاعت میکنند شکایت هم میکنند، همانطور که قرآن عظیم و شان شفاعت میکنه شکایت میکنه. رمضان مبارک روز قیامت شفاعت هم داره شکایت هم داره و آن حضرت صلی الله علیه وسلم روز قیامت شکایتشون را به بارگاه الله تعالی تقدیم می‌دارند از کسانی که قرآن عظیم و شان را ترک دادند، کسانی که پشت به قرآن کردند و قرآن عظیم و شان را قبول نکردند، حاضر نشدند در قرآن فکر کنند، در قرآن بیندیشند و بررسی کنند قرآن عظیم و شان را. لہذا مقابله کردن با قرآن عظیم و شان که قرآن شکست بده و جایی هست که وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن، و قرآن گوش ندید. مشرکین توصیه میکرده که ببینید قرآن گوش ندید. والغوا فی وقتی قرآن تلاوت میشه سر و صدا بکنید و حیاهو راه میاندازید که هیچ کسی متوجه نشه که چه خوانده شد و در قرآن عظیم تلاوت قرآن عظیم و شان خلل میانداخته، سر و صدا را میانداخته تا کسی قرآن متوجه نشه و بسیار هزینه کردن، هزینه های انگفت و گذاب که جلوگیری کنند از قرآن عظیم و شان، از تاثیر قرآن مردم جلوگیری بکنند. لہذا روز قیامت آن حضرت از این گروه شکایت میکنه که ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، قوم من اونهایی که من به سوی اونها مبعوث شدم قرآن عظیم و شان را متروک قرار دادن، ترک قرار دادن. این شکایت در واقع از منکران قرآن و مخالفان قرآن و در این شکایت روایات آمده است که یعنی از روشنایی روایات چنان معلوم میشه که کسانی که از امت آن حضرت هستند و قرآن ترک دادن، نه قرآن تلاوت میکنن، نه بر قرآن عمل میکنن، نه به قرآن بی اعتنان بی توجهن، مسلمانان، از اینها هم روز قیامت شکایت میشه که چرا قرآن اینا ترک، اینا به قرآن میخواندن، قرآن عمل میکردن، به قرآن توجه میکردن، اینا قرآن به طور کلی فراموش کردن. حدیثی است که روز قیامت قرآن عظیم و شان کسی را میاره به بارگاه الله. قرآن توی کیسه است و میگه این من توی کیسه گذاشته و آویزان کرده است منه و توی خانه بعضی به خاطر جن و شیاطین و اینها بالای سر مریضا میگذارن، بعضی توی خانه قرآن آویزان میکنن، ولی خبری از تلاوت و خبری از عمل به قرآن و خبری از قرآن نیست. روز قیامت قرآن شکایت میکنه از این افراد که اینها من تلاوت نکردن و اینها از من دوری کرد، از عمل به قرآن
و از تلاوت قرآن و از نزدیک شدن به قرآن وقت اجتناب بشه، این امت هم قرآن متروک قرار داده است. لہذا همونطور که از کافران روز قیامت شکایت میشه، از مؤمنانی که به نام مؤمنان ولی به قرآن عمل نمی کنند، احکام قرآن، منهیات و محرمات قرآن رعایت نمی کنند، دستورات قرآن رعایت نکنند، اینا قرآن ترک دارند و لہذا بر این مسلمان نماها هم روز قیامت شکایت میشه. و بعض بزرگان این شکایت را و قال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، این شکایت در دنیا گرفته. گفته که ان حضرت دو همون زمانه شکایت کردم به بارگاه الله از این مشرکین و مردمی که به جای قرآن را قبول کنن، بپذیرن، تلاوت کنن، مقابله کردن، جبهه‌گیری کردن، در بدر و حنین و احد و احزاب جنگیدن و آن حضرت شکایتشون. بیشترین تفسیر در رابطه با آخرت هست که این شکایت روز قیامت تقدیم میشه. و کذالک جعلنا لكل نبی عدوا من المجرمین، و این نیست که این دشمنان ابو جهلها، ابو لهبها و دشمنان زمان پیامبر و دشمنان این امت و کسانی که دشمن قرآن، دشمن دین، تنها در این امت نبودن، در هر عصر و زمانه حق و آل حق دشمن داشته، دین حق دشمن داشته. و کذالک جعلنا، آن حضرت الله تسلی میده که ما قرار داریم برای هر نبی دشمن، عدو من المجرمین، عدو از مجرمین، از انسانی که جرایم پیشه هستند، از انسانی که جرم انجام میده. انسانای مجرم در هر عصر و زمان دشمن حق بودند و اهل حق بودند، دشمن پیامبران بودند، دشمن دین بودند. این هر زمانه بوده. اما الله میگه و کفا بربک هادیا، کافیش ای رسول صلی الله علیه وسلم، پروردگار تو بسه و کافیه از لحاظ هدایت و رهنمایی که هادی شما الله تعالی. شما را الله راهنمایی میکنه که شما چه کار بکنید، چگونه عمل بکنید، چگونه حرف بزنید، همه چیز راهنمای شما الله و شما را از شر این دشمنان، از این مجرمین شیاطین جنی و انسی الله نجات خواهد داد. و کافی الله از روی راهنمایی و هدایت و از لحاظ نصیر، یار و مددگار. الله یار و مددگار شما نگران نباشه که دشمنان شما زیادن. دشمنان حق قدرت‌های بزرگن، انسان‌های سرمایه‌دار و ثروتمند، صاحب پست و مقامن. شما از موقعیت اینها، پست و مقام اینها مرعوب نباشید، چرا که الله نصیر و مددگارن. بزرگترین قدرت تو را نصرت میکنه و بزرگترین قدرت و هادی تو و راهنمای تو هست که الله هست. باشه الله شما را راهنمایی میکنه در هر امر که شما چگونه عمل بکنید و چگونه رفتار بکنید. و جای دیگه قرآن میفرمه و کذالک جعلنا لكل نبی عدوا شیاطین الجن والانس. انبیاء چون حق آوردن در دنیا، لہذا مورد دشمنی برای حق بودن. به ذات انبیاء، به شخص انبیاء کسی دوستی نداشت، دشمنی نداشت. دشمنی برای آن بود که شما چرا حق آوردید، چرا توحید آوردید، دین آوردید، معبودان ما را چرا شما رد میکنید و انبیاء را به خاطر دینشون دشمنی کردن. و الله تعالی میفرمایند که برای تمام انبیاء شیاطین جنی و انسی در مقابل انبیاء قرار گرفتن. همه هم دست شدن که برنامه انبیاء را خراب کنند و انبیاء ناکام میشن.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. این همین در راستای همین دشمنیه که الله ذکر فرموده و شکایت حضرت رسول از دشمنان به بارگاه الله. اینجا می فرماید یک توطئه دیگری را ذکر می کنند که مشرکین زمان آن حضرت فرمودند که قرآن چرا یک بارگی و یک دفعه نازل نشد، یک دفعه نازل نشد. چرا قرآن روزانه شبانه به تدریج کم کم نازل میشه و چرا یک جا نازل نمیشه؟ از عبدالله بن عباس می فرمایند قرآن 23 سال نازل شده. شب لیلت القدر در ماه رمضان قرآن از لوح محفوظ به آسمان دنیا اولی آسمان نازل شد. جایی که محل که به نام بیت العز هست یا بیت العزت هست، در بیت العزت نازل شد و بعد 23 سال به تدریج قرآن آمده بر حسب واقعات آمده. در بدر، جنگ بدر، همون جنگ الله تعالی تذکره کرده که بعد از بدر این آیات آمده. در احد آیاتی که مربوط به حدود بعد از احد نازل شده. تمام حادثه ها که پیش آمدن بعد از حادثه قرآن آیات نازل کرد، بررسی کرد و راهنمایی کرد. قرآن به تدریج نازل شد. یک بار نماز آمد، بعد زکات آمد، بعد روزه آمد، بعد حج آمد. تمام احکام به تدریج آمد. این هم اعتراضشون این بود که قرآن بر حق مثل تورات یک جا نازل بشه. تورات یک بارگی و یک جا نازل شد. گفتم قرآن هم همین طور نازل بشه. الله تعالی قبول نکرده این خواسته را. اونها گفته که تو این قرآن درست میکنی، شب و روز میای تلاوت میکنی. اگر قرآن کتاب خدا هست و گفته دیگه کسانی که تو را کمک میکنن، شما شب جلسه میگیرید درست میکنید، روز میگید به قرآن نازل شده. قرآن چرا یک جا نازل نمیشه؟ الله تعالی اینجا دلائلش را برای اینکه قرآن به تدریج نازل میکنه، یک جا نازل نمیکنه، این فواید این بیان میکند. الله میگه وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن. چرا نازل نشد بران حضرت قرآن جملتا واحدتا، یک بارگی، یک پارچه و یک مرتبه چرا قرآن نازل نمیشه؟ کذالک الله تعالی می فرماید این نزول تدریجی قرآن که قرآن یک جا نازل نشده و به تدریج می آید لنثبت به فعلا، برای این فایده که ما دل تو را تثبیت بکنه. قرآن بر حسب حوادث، بر حسب اعتراضات مشرکین، حرفهای اینها و توطئه ها و نقشه های اینها کم کم نازل میشه. اینها را قرآن برملا میکنه، توطئه اینها را، نقشه های اینها را حرف میزنه، قرآن جواب میده حرفهای اینها را، سوالات اینها را. این کل برنامه برای اینه که ما دلتون را تثبیت بکنیم. لنثبت بهی، با نزول قرآن ما تثبیت بکنیم با قرآن فواید که دلتون را. دل شما زمان تثبیت میشه که قرآن تدریج نازل میشه، بر حسب واقعا نازل بشه و بر حسب تاریخ قرآن بیاید. و قرآن اگر یک جا نازل بشه، قرآن فشار بیاره بر قلب مبارکان. هم حضرت پریشان میشه، هم صحابه پریشان میشه. بالاخره قرآن حفظش مشکل میشه. این همه احکام اگر یک بار بیاید، بالاخره مردمی که هنوز عادت نکردن بر سرشون سخت میشه. ولی این حکمت تدریجی دست بزرگه که مسلمانان ما میگه او دور جاهلیت اولا بود. قرآن یک جا نازل نشد، اینا درخواست کردن قرآن یک جا نازل میشه، ولی الله خواسته را قبول نکرد، چه خلاف حکمت. الله میگه من میخوام دلهای شما را تثبیت کنم.
اما شما اضطراب پیدا نکنید، استرس پیدا نکنید، پریشان نشید. این همه قرآن اما تفسیرش چگونه میشه، حفظش چگونه میشه، عمل به احکامش چگونه میشه، اینها فشار میاره. لحظه ما تدریج نازل کردیم تا دل شما را تثبیت میکنه. صبح آیت نازل میشد، شام نازل میشد، شب نازل میشد و تمام حوادث روز قرآن به روز بود و اینها را که می آمد مایه تثبیت ثابت شدن دل آن حضرت، تثبیت دل صحابه بود. حفظش آسان بود، عملش آسان بود، اما تفسیرش آسان و فهمش آسان بود و خیلی حکمت توش. و تورات الله یک جک نازل کرد. تورات هم از کتابای بزرگ بر حسب درخواست بنی اسرائیل نازل شد. تورات که دیدن بنی اسرائیل واسط کردن، گفتن ما این همه تورات نمیتونی عمل کنیم. آن عمل نکردن، سخت شد ما نمیتونی عمل کنیم. و اینی که او هم شاگردان حضرت موسی بودن. 40 سال میگه با فرعون مبارزه کرد حضرت موسی، بعد که او غرق شد این تورات نازل شد. 40 سال اینها الله را بندگی کردن، ولی تورات که احکام آورد، یک جمع بسته از احکام دین آورد، از احکام حرام و حلال و حرام، از احکام فرض و بالاخره واجب و محرمات منهیات آمد. این را که دیدن آقا ضعف کرده بنی اسرائیل که خیلی زیاده و برای عمل مشکل. اینجا مسلمانان به تدریج آمده تا اینکه بر سر مردم فشار وارد نشد. ما میگه امروز ما تو جاهلیت، این عصر حاضر جاهلیت ما از جاهلیت زمان حضرت رسول هم سختریه. این جاهلای امروز، این بالاخره جهالت که امروز در دنیای خیلی سختریه و لحاظا امروز هم شایسته که هر کسی بخواهد حکومت اسلامی بیاره و اسلام و احکام نافذ کنه، الاهم فالاهم و تدریج اختیار کنه و تا اینکه طرف مقابل بتونه به عمل فشار نیاید بر سر مردم، به تدریج کم کم عادت کنه مردم از یک طرف برای تقویت ایمان و اعتقادشون و اصلاحشون تلاش بشه، آمادگی بدن که عمل کنن به احکام و از یک طرف الاهم فالاهم بر سر اونها لازم قرار بدن. و رتلناه ترتیلا، و ما قرآن عظیم و شان را خواندیم بر سر شما ترتیلا، به ترتیل، یعنی ترتیل به معنی جدا جدا و قطعه قطعه. و قرآن الله تعالی جدا جدا ببین آیه آیه. قرآن الله که تلاوت کرده بر حضرت رسول، فرشتگان تلاوت کرده، قرآن جدا جدا حرف سریع نخوانده، بلکه قرآن آهسته خوانده. الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم. آن حضرت که تلاوت میکرد، تلاوت آن حضرت آیه آیه، فرشته هم که تلاوت کرد آیه آیه تلاوت کرد تا متوجه باشه. میگه قرآن ما آیسته است، اینطور نبوده که بیارا قرآن نوشته باشه بفرمایین کتابه. تورات که فرشته تلاوت نکرد، تورات بالاخره از آسمان سر تختی ها نوشته بود در لوحه و تقدیم حضرت موسی کرد و بالاخره حضرت موسی را گفته تورات و بخون. اما قرآن نه، قرآن به تدریج نازل شده، فرشته تلاوت کرده، آن حضرت شنیده، بعد آن حضرت تلاوت کرده و مردم شنیده. قرآن با ترتیل یعنی جدا جدا، یعنی کلمه کلمه خوانده شده. ولا یاتونک بمثل، و ما نمیآوریم در قرآن هیچ مثلی را، ببخشید، ولا یاتونک
و مشرکین نمی آورند به پیش شما هیچ مسئله را. مثلا یک چیز عجیب میگوید، سوالات، شبهات مراده، شبهات به قرآن ایراد می کردن، ایراد می گرفتن، اعتراض می کردن به قرآن، مثال می آوردن. اینا هر مثال و عجیب و غریب بیاورند، هر سوال بکنن، هر شبهات و ایراد وارد بکنن، الا جئناک بالحق، ما میاریم حق را برای شما، واقعیت میآوریم، حقایق میآوریم و احسن تفسیر، ما جوابشون میدیم، به حق جوابشون میدیم، به واقعیت جوابشون میدیم و به بهترین تفسیر. ما چیزی که تفسیر و توضیح باشه و بهتر باشه و واضح بشه و روشن بشه، ما حقا به صورت واضح و روشن میاد. ولهذا از خصوصیت دیگری قرآن که تمام جوابهای مخالفان به حق داده، ایرادات، شبهات، اعتراضات، اینها را به حق جواب میده و به بهترین روش و واضح ترین صورت قرآن عظیم الشان برای اونها جواب میاره. و لہذا این فوائد که قرآن جملتا واحدا از یک بارگی نازل نشده و قرآن به صورت تدریج نازل شده. قرآن رد کرد خواسته های اینها و مردود دانست خواسته اینها که شما در اشتباهی و قرآن این تدریج است، بسیار پر از حکمت و دانش. الذین یحشرون الی وجوههم، شاید بر بنی اسرائیل اگر این سوال بشه که چرا تورات یک جا نازل شد و به تدریج نیامد، برای اینکه بنی اسرائیل 40 ساله که دین تجربه کرد و این آزمایش هم بود برای بنی اسرائیل که چگونه رفتار بکنن. ولهذا باید بنی اسرائیل سمینا و اطعنا میگفتن، شنیدیم و اطاعت کردیم، اما بنی اسرائیل لیت العل و بهانه آوردن و بالاخره به ضررشون تمام شد. الذین یحشرون علی وجوههم لا جرم، همه بنی اسرائیل نبوده، ایده عمل کردن و ایده بهانه کردن. الذین یحشرون علی وجوههم، آنان این مخالفان قرآن، دشمنان قرآن، دشمنان رسالت، دشمنان دین، چگونه روز قیامت به عذاب الله گرفتار میشن؟ الله میفرماید آنانی که ما حشر میکنیم اونها را علی وجوهنا، که به قرآن شبهات وارد میکنن، ایرادات میگیرن، ما جوابشون هم میدیم، ولی این همینایی بودن که چرا قرآن میگه یک دفعه نازل میشه. اینها را روز قیامت الله میفرماید ما حشر میکنه به چهرهش الی جهنم، روز قیامت که بلند میشن اینها بر چهره را میروند. کسی سوال کردن حضرت صلی الله علیه وسلم، یا رسول الله بر چهره چگونه مردم میتونه راه برن؟ فرمود او ذات که مردم از سر دفاع راه میبره، او بر چهره اونها را میتونه راه ببره. لہذا اینها حشر میشن بر چهره هایشون به سوی جهنم، پا بالا هستن و بر چهره اینها میرن به سمت جهنم. الله نجات بده. و اولئک اینها را فرشتگان میکشند و میبرند توی جهنم بیاد. بر چهره اینها کشیده میشن و بر چهره به جهنم پرت میشن، سرنگون پرت میشن. اولئک شر مکانا، اینها جایگاه اینها و مرتبت اینها بسیار بد مرتبه هستند، بد جایگاه. چرا که جایگاه اینها جهنمه. اینها دشمن خدا، دشمنی کردن در دنیا، به خدا نعمت را خوردن و نمکدان را شکستن. اینها هیچ توجهی به الله سبحانه و تعالی نکرد، نعمتهای خدا را ناشکری، از عقل کار نگرفتن، از راهنمایی پیامبران کار نگرفتن و فکر نکردن، به کتابهای آسمانی فکر نکردن، کارشون را به مخالفت و دشمنی گذاشتن.
لہذا اینها را بر چهرها روز قیامت حشر میکنند و مکان و جایگاه اینها بسیار بده، اینها به جهنم قرار میگیرند و اضل سبیلا و اینها از لحاظ راه گمراه، از لحاظ جایگاهشون بده و درجه و مقامشون بده و هم راهشون راه غلط و راه اشتباه و راه نادرسته. لہذا به این خاطر روز قیامت سخت‌ترین عذاب متوجه میشن و به بدترین عذاب گرفتار میشن. الله تعالی ما را حفاظت کنه و نجات بده و ما را هدایت کنه به هدایت قرآن، به راه قرآن، ما را از حامیان قرآن، از عاملان قرآن. الله تعالی دلهای ما را به نور قرآن منور بگردانه، به نور هدایت کنه ما را و در راه قرآن مسیر حضرت رسول و راه صالحان ما را قرار بده. و صلی الله علیه و سلم.